بینندگان گرامی آمده سر قبر ابوجهل، یعنی ابوجهل در همه جا بو دل شوریده است. همه جا چنان یک بوی حرامی میبروه که دل تو رفته باور که دل جگرم برو ما قرض بود بازه والله قضا دل بعضون بشه گازده. این میگه قبر ابوجهل که اولین بار جنگ مسلمان ها با هم مقصد با حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم جنگ کردن. در همینجا ابوجهل جنگ کردگه 1000 نفر کافرها بدگیان یا 313 نفر مسلمان ها 70 تا کافر در همینجا کشتگیه 14 تا مسلمان مردگیه. قبر ابوجهل در همه جای چنان بو میکنه که والله پیش رفتن میشه رفته. مقصد در بدر قرار داریم. در بدر کردمید که حاجی آمدنی باشه حتما همینجا دیدن کنه. الان نگهبان تو باشه بکشش کی